سلام علیکم شاگردان نهایت عزیز، به ادامه درس‌های بیولوژیتان خوش آمدین. ما شما در درس‌های قبلی خود درباره حجره، ارگانل‌های حجروی و هسته حرف زدیم و امروز درباره تنظیم حجروی حرف میزنیم که شامل انساج، عضو، سیستم و بالاخره یک موجود زنده میشه. خب تنظیم حجروی چی است؟ ما شما در درس‌های قبلی خود خواندیم که موجودات زنده از لحاظ تعداد حجرات خود به دو نوع است. یکی موجودات یک حجروی هستند که از یک حجره ساخته شدن و این حجرات و این موجودات یک حجروی با یک حجره خود تمام عملکرد یک موجود زنده را دارند و اینا نیاز به تنظیم ندارند. اما موجودات زنده کثیرالحجروی که اصلا حجرات بدنشان زیاد هست و این حجرات باید در سطح‌های مختلف تنظیم شود تا یک وظیفه و عملکرد موجود زنده به درستی پیش بره. خب ما شما حجره را تعریف کردیم که حجره واحد اساسی ساختمانی و وظیفوی تمام موجودات زنده است. پس ما وقت ما شما موجود زنده میگیم تمام این موجود زنده از حجره ساخته شده. خب این حجراتی که ساخته شدن هر حجره از وظیفه مشخص و مختص به خود داره که حجرات به شکل گروپی با هم کار میکنن. زمانی که حجرات به شکل گروپی کار کنن انساج میسازن و این انساج زمانی که تعدادش یک چندین انساج با هم یک جای شوه یک ارگان یا عضو را میسازه و عین شکل چندین عضو با هم یک جای میشه و یک سیستم میسازه و بالاخره یک موجود زنده را. خب این تنظیم حجروی است که از حجره شروع میشه و به موجود زنده ختم میشه. اما انساج چی است؟ ما شما حجره را در درس‌های قبلی خود مفصل خواندیم. امروز درباره انساج مطالعه میکنیم. انساج چی است؟ انساج یا تیشه است. زمانی که چندین حجره تعداد زیاد حجرات از لحاظ شکل با هم مشابه باشه و یک وظیفه مشخص اجرا کنه ما را میگیم نسج یا تیشه است. مثلا این قسمت از برگ نبات انساج، این قسمت ما میگیم انساج اپیدرمیس یا انساج پوششی و این قسمت انساج اساسی میگیم و این را هم انساج وایوی میگیم. خب باز اینا رو مفصل میخوانیم. هر نسج تشکیل شده از حجرات همسان و همشکل است. هر نوع از این انساج از حجرات تشکیل شده که با همدیگه همسان هستند و همشکل هستند که ما انساج به دو بخش حیوانی و نباتی تقسیم میکنیم. انساج حیوانی که هستند دیوار حجروی ندارن و حیوانات از اینا ساخته شده و انساج نباتی که از نباتات ساخته و دیوار حجروی دارن. خب انساج نباتی انساج هستند که عضویت موجودات نباتات از او ساخته شده و به سه نوع هستند: انساج بشروی، اساسی و انساج وایوی. انساج بشروی چی هستند؟ انساج بشروی یا اپیدرمیس تیشس که است در حقیقت انساج محافظوی هستند که در سطح خارجی اعضای نباتات مثل برگ، مثل ساقه دیده میشن. انساج هموار هستند، سطح برگ، سطح ساقه، سطح ریشه را میسازند و در حقیقت انساج داخلی نباتات چی میکنن؟ پوشش میتن و محافظت میکنن. و انساج اساسی به سه نوع هستند: انساج پارانشیما، کالانشیما و اسکالرانشیما. انساج پارانشیما که هست در قسمت اعضای داخلی نباتات وجود داره. در قسمت داخلی اعضای نباتات وجود داره که این از انساج اصلی و فعال هسته، جوان هست، دیوار حجروی بسیار نازک داره و اینا عموما وظیفه نمو و رشد نباتات به عهده داره. اما انساج کالانشیما که هستن از لحاظ شکل و وظیفه خود مثل انساج پارانشیما هست ولی دیوار حجرویشان نسبتا ضخیم‌تر است. این قسمت نمویی و جوان نباتات اون قسمت های نباتات که در حال نمو است چون دیوار حجروی ضخیم‌تر داره و میتونه راحت‌تر نمو کنه او قسمت داره تشکیل داده و قابلیت انعطاف پذیری را برای نباتات داده. وقتی ما و شما یک قسمت جوان نبات نسبت به قسمت پیرتر از اون مقایسه کنیم قسمت جوان از او زیادتر قابلیت انعطاف پذیری داره که قابلیت انعطاف پذیری در اثر وجود انساج کالانشیما است. اما انساج اسکالرانشیما این انساج که از بسیار سخت و محکم است، دیوار حجرویشان بسیار ضخیم است و با مرور زمان دیوار حجروی ضخامت زیاد میشه و بالاخره حجره از بین میره. مثل دانه لوبیا، پوست چهارمغز اگر در اوایل ما شما ببینیم سبز رنگ و نرم است اما با گذشت زمان سخت و مستحکم میشه که این در حقیقت انساج اسکالرانشیما است. خب اما انساج وایی چی است؟ انساج وایی بدون و زایلم و فلویم در حقیقت انساج انتقالی است که آب و مواد معدنی و شیره پخته را به تمام قسمت‌های نباتات چی میکنه؟ انتقال میده. زایلم که است آب و مواد معدنی را از ریشه میگیره
و به ساقه و به برگ، به قسمت هایی که فتوسنتز انجام میشه به اون قسمت ها میرسانه. اما فلویم انساج هست که آب شیره پخته یا غذای پخته شده نبات از برگ و ساقه و اون قسمت هایی که ترکیب زیایی انجام شده از اونجا میگیره و به تمام قسمت های نباتات پراگنده میسازه. خب این بود انساج نباتی. انساج حیوانی چی است؟ انساج حیوانی انساجی است که عضویت حیوانات و انسان ها از او ساخته شده و دیوار حجروی ندارن. به 4 نوع از انساج حیوانی: بشروی، عضلاتی، ارتباطی و عصبی. انساج بشروی چی است؟ سطح خارجی، انساج بشروی که از سطح خارجی جلد ما و شما یا جلد حیوانات، سطح داخلی رگ‌های خون، سیستم هاضمه، سیستم اطراحیه، تمام سطح خارجی و داخلی کانال ها را از این انساج ساخته شده. خب وظیفهش محافظت اعضای داخلی و دفع مواد فاضله هست. محافظت اعضای داخلی، مثلا انساج جلدی ما و شما اعضای داخلی بدن ما و شما رو چی میکنه؟ محافظت میکنه و دفع مواد فاضله مثل عرق، ادرار چی میکنه؟ خارج میکنه. که این انساج نظر به وظیفهش متفاوت است. بعض از انساج مثل انساج ریه یا شش از یک طبقه ساخته شده و بعضی از انساج مثل انساج معده، انساج بشروی معده از چندین طبقه یا چندین لایه ساخته شده که نظر به وظیفه شکل این انساج و شکل این حجرات این انساج و تعدادشان متفاوت است. خب انساج عضلاتی چی است؟ انساج عضلاتی یا مسکولار تیشوز که است، این از حجرات نسبتا طویلتر و استوانه‌ای دوکی شکل تشکیل شده که به شکل عموم 3 نوع است. یکی انساج عضلاتی لشم است، مثل انساجی که سطح معده از او ساخته شده و همچنان انساج عضلاتی مخطط است، مثل انساج عضلاتی بازوها و غیره قسمت‌های بدن و انساج عضلاتی قلب است که قلب از او ساخته شده. انساج عضلاتی که از خاصیت مهمش این است که قابلیت انقباض و انبساط در خود می داشته باشند. و انساج ارتباطی که است، وظیفه از نامش پیداست یا کانتراکتیو تیشوز، این انساج که است وظیفه برقرار نمودن ارتباط بین دو انساج یا دیگه انساج داره، مثل غضروف، استخوان و خون چی می باشه؟ از جمله انساج ارتباطی هست. خب انساج عصبی که هستن یا نیوروستیشوز از حجرات به نام نیورون ساخته شده که این وظیفه از گرفتن معلومات از سایر قسمت های بدن و انتقال از او به مغز و همچنان واکنش مغز به سایر قسمت های بدن میرسانه. خب زمانی که این انساج را که ما شما از حیوانی و نباتی خواندیم، این تعداد انساج چندین نوع نسل یک جای میشه و بالاخره یک ارگانی است، یک عضو را میسازه. پس ما عضو را تعریف میدانیم که ساختمانی که دو چندین نوع انساج با هم یک جا کار کنه و یک وظیفه معین و مشخص اجرا کنه. مثلا قلب چندین نوع نسل یک جای میشه و قلب میسازه، این قلب یک عضو است. یا مثلا در نباتات مثل برگ چندین حجره یک جای میشه انساج میسازه و چندین انساج یک جای میشه و چی را میسازه؟ یک ارگان یا برگ که همو یک ارگان مثل برگ میسازن. خب چندین عضو زمانی که با هم یک جای شوه یک سیستم میسازه، گروه از اعضا که با هم یک جا کار کنه و او چی را میسازه؟ سیستم، مثل سیستم دوران خون در انسان ها. چندین حجره یک جای میشه انساج میسازه، چندین انساج یک جای میشه یک ارگان یا قلب میسازه و چندین ارگان مثل قلب، مثل رگ‌های خون و ریدها، شریان‌ها چی میشه؟ یک جا میشه و یک سیستم مثل سیستم دوران خون میسازه. یا عین شکل در نباتات چندین انساج یک جای میشه یک عضو را میسازه و چندین عضو یک جای میشه یک سیستم میسازه، مثل سیستم ریشه‌ای، سیستم انتقال مواد و غیره. خب در یک سیستم هر عضو یک وظیفه مشخص به خود داره. مثلا در سیستم دوران خون قلب وظیفه پمپاژ داره و رگ‌ها چی داره؟ وظیفه خون رسانی را به خود داره. نباتات هم از خود سیستم داره، مثل سیستم انتقال مواد، سیستم ریشه‌ای و غیره. و بالاخره چندین سیستم یک جای میشه و یک ارگانیسم یا یک موجود زنده را میسازه
که چندین سیستم، مثلا سیستم دوران خون، سیستم هاضمه، سیستم تراهیه یک جای میشه و بالاخره یک موجود زنده را میسازه. عین شکل در نباتات سیستم ریشه‌ای، سیستم انتقال مواد و غیره یک جای میشه و بالاخره یک موجود زنده را میسازه. خب شاگردای عزیز، درس امروز ما در همینجا به پایان میرسه. شما را به الله بی‌نیاز میسپارم. موفق و مهیت باشین. الله نگهدار.